موجها خوابیدند آرام و رام، طبل طوفان از نوا افتاده است. چشمه های شعله‌ور خشکیدند، آبها از آسیا افتاده است. در مزارآباد شهر بی تپش وای جغدی هم نمی آید به گوش. دردمندان بی خروش و بی فغان، خشمناکان بی فغان و بی خروش. آه ها در سینه ها گم کرده راه، مرغ کن سرشون به زیر بالها. در سکوت جاودان مدفون شده است هرچه غوغا بود و قیل و قالها. آبها از آسیا افتاده است، دارها برچیده خونها شسته اند. جای رنج و خشم و عصیان بوته ها، پشکبنهای پلیدی رسته اند. مشتهای آسمان کوب قوی وا شده است و گوناگون رسوا شده است. یا نهان سیلی زنان یا آشکار کاسه پست گدایی ها شده است. خانه خالی بود و خوان بی آب و نان، وانچه بود آش دهن سوزی نبود. این شب است داری شبی بس هولناک، لیک پشت تپه هم روزی نبود.